سلام به کانال نرگس بانو، خوش اومدید. امروزم یه غذای خوشمزه سوپی داره نرگس براتون به نام سوپ گوش فیل. بریم ببینیم چیا میخواد. 1 کیلو ماست چرب، 1 لیتر آب مرغ یا آب گوشت، 4 قاشق غذاخوری آرد، 1 لیوان ماکارونی گوش ماهی، 1 لیوان نخود پخته، 2 قاشق غذاخوری نعنا خشک. آب لیمو به مقدار لازم، نمک به مقدار لازم. خیلی عالی. بریم ببینیم چجوری درست میشه. آب مرغمون رو میریزیم، نخود پخته و ماکارونی گوش ماهیمون رو میریزیم و با هم دیگه میذاریم تا بپزن. ایول، از این غذاست که همینجوری باید همه رو با هم مخلوط کنیم. خیلی هم خوب. بریم. خب ماکارونی رو الان پختن بقیه موادم بهش اضافه میکنیم. تمام، خسته نباشید. و الان بهش نعنا خشک رو اضافه میکنم. هیچی دیگه، هم بزنیم در رو ببندیم. شما منتظر باشید ما در رو باز کنیم یه چیزی بهش اضافه کنیم. ماستو من یکم گرم کردم تو مایکروفر، یکم باید گرم باشه. بعد آرد رو بهش اضافه میکنم. خب آردا رو که اضافه کردیم فکر کنم بعدش هم باید یه ذره نمک بزنیم و بعد حسابی همش بزنیم. درسته نرگس بانو؟ نمک و آب لیمو. از اینجا کارتون شروع میشه. هم میزنیم، دوباره هم میزنیم. بس دیگه، بریم بریزیمش قاطی آشمون بره. و اضافه میکنیم به موادمون و 1-2 تا قلم باید بزنه و بعد آماده است. بابا دم شما گرم، خیلی آسون و سریع و خوشمزه. خب دوباره هم زدنمون شروع میشه. هم میزنیم، دوباره هم میزنیم و دوباره هم میزنیم و یه خورده دیگه هم دوباره هم میزنیم. نه دیگه بسه. توی مرحله میذاریم 2 تا قل بخوره یکم با هم دیگه و سوپمون آماده میشه. خب سوپ در حال قل زدنه و سوپمون آماده است به همین راحتی و خوشمزگی. اینجاست که باید بگیم دمت گرم نرگس بانو، واقعا عالیه. من که راضی بودم ازش. واقعا ممنون و متشکر نرگس بانو.